سلام، ایام به کامتون باشه. به جرئت میتونم بهتون بگم این یکی از بهترین، خوشمزه ترین و راحت ترین دستورای کیک خیس شکلاتیه که فقط میتونین نمونهش رو توی کافی شاپ ها نوش جان کنین. برای درست کردنش 1.5 لیوان روغن مایه، 1.5 لیوان شیر به دمای محیط رسیده، 1.5 لیوان شکر و 4 قاشق پودر کاکائوی تلخ رو مخلوط کنین. 1 لیوانش رو کنار بذارین برای روی تزیین کیک. 3 تخم مرغ رو بهش اضافه کنین، مخلوط کنین و داخل یه ظرف گود بریزین و آرد و بیکینگ پودری که قبل الک کردین رو به مواد کم کم اضافه کنین و با یه مفتول دستی خوب فولد کنین. قالب رو کاغذ روغنی بندازین و مواد رو داخلش بریزین و بذارین توی فر بپزه. حالا سس شکلاتی که کنار گذاشتین رو داخل یه ظرف بریزین، روی حرارت بذارین. اگر سفت بود کمی شیر بهش اضافه کنین. نیازی نیست جوش بیاد، همینقدر که قلای ریزی بزنه از کنارهای ظرف برش دارین و کنار بذارین. کیکو که از فر خارج کردین بعد از پخت با یه سیخ چوبی روش رو سوراخ سوراخ کنین که وقتی سس رو میریزین کامل داخل کیک بره و جذب مواد کیک بشه. حالا نصف سس شکلاتی رو روی کیک بریزین و بذارین که خنک بشه. بعد کیک رو از قالب جدا کنین، کاغذ روغنیش رو در بیارین و باقی مانده سس رو روش بریزین و به دلخواه تزیین کنین. بافتش کاملا مرطوب و اسفنجی میشه. وقتی برای بار دوم باقی مانده سس رو روی کیک میریزین تمام سوراخ‌های روی کیک پوشیده میشه. میتونین با پخت این کیک کسب درآمد کنین و توصیه میکنم حتما از پودر کاکائوی تلخ استفاده کنین. حتما درست کنین که میدونم هم خودتون هم بچه هاتون عاشق این کیک میشین.